سلام.
تصاویری از شهدای آرمغان دفاع مقدس زینت بخش میدانی که حضرت آیت الله خمینی مقام معظم رهبری به محض ورود همونطور که ملاحظه میفرمایید به محل رفتند و ادای احترام کردند. چه فارغ التحصیلان دانشکده فرماندهی و ستاد و چه فارغ التحصیلان این دوره دانشکده علوم نظامی و چه شما عزیزانی که امروز سردوشی گرفتید و همینطور معلمان و اساتیدتون و مدیران این مراکز علمی و نظامی و مسئولان ارتش جمهوری اسلامی ایران تبریک عرض میکنم. اینجا در حقیقت خواستگاه ارتش نقطه آغازی است برای جنگل عظیم و کارآمدی که دفاع از این کشور و ملت و انقلاب و حفظ مرزها بر دوش او و بر عهده اوست.
همیشه در مراسم این دانشکده مکررن گفته ایم که اینجا باید از لحاظ همه عناصری که ما در یک سرباز واقعی اسلام یک سردار لایق نظام اسلامی توقع داریم، همه این عناصر اینجا باید با دقت مورد توجه قرار بگیرد. ارتش جمهوری اسلامی ایران یک ارتش قدرتمند شاید در بین ارتش‌هایی که ما سراغ داریم در دنیا با این خصوصیات خیلی کم باشند، شاید هم نباشند. هشت سال جنگ رسمی و پیش از اون نزدیک به دو سال جنگ واقعی و عملی رو دشمنان بر ملت ما تحمیل کردن. از روز اول ارتش در میدان و من از نزدیک شاهد بودم تلاشها رو، مجاهدتها رو، دلسوزیها رو، کاراییها رو در عناصر بسیاری از این مجموعه کارآمد. ارتش رو باید متناسب با هدفهای ملت سازماندهی کرد و ساخت. هدفهای ما هدفهای بلند و شایسته است. ما نسبت به ملتها و کشورها و دولتها همواره به چشم همراهی و دوستی و محبت قلقه فیمابین به نحوه متناسب نگریستیم. اما در این دنیایی که سلطه‌های جهانی و گردن کلفت‌های عالم در آن منافع
بیشتره.